درود، وقتتون بخیر. امروز 20 نوامبر 30 آبان چهارشنبه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به فارکس فکتوری ببینیم شرایط حال اخبار به چه صورتیه. ما روی آسیا و حالا پوند انگلیس و حوزه اروپا اخبار داریم، ولی حوزه دلار اخبار نداریم. به اون صورت یه دونه اخبار هست که حالا یه دونه خبر هست که گزارش هفتگی ذخایر نفت خامو بهمون داره نشون میده که پیش بینی نداره. این اگه بخواد با افزایشش میتونه دلار تقویت کنه و با کاهشش میتونه ضعف دلار رو بهمون نشون بده. اگه حالا ببینیم پیش بینی به چه صورتی اتفاق میفته. بس اخباری نداریم که بخوایم در نظر داشته باشیم، ولی کلیات اخبار رو اگه من بخوام بگم میتونه به این صورت باشه که ما میتونیم حالا تو این چند وقت یکی دو ماه سود طلا رو ببینیم و یکم اصلاح دلار رو داشته باشیم از لحاظ تکنیکال و فاندامنتال. حالا ببینیم مثلا چارت داره چی بهمون میگه. بخوام چارت رو بهتون نشون بدم، همون جوریه که حالا تو این هفته واسهتون پیش بینی کرده بودم. ما از این کف و از حالا کیجنسن حمایت شدیم، رو به بالا داریم حرکت میکنیم. اینجا یه ناحیه میتونه واسه ما ناحیه مهم باشه که الان هم میبینیم که داره باش بازی میکنه و یکم شادو زده. اگه اینجا رو بشکنه میتونه خب رو به بالا حرکت رو داشته باشه قوی تر. اگه نه نشکنه، ما مثلا میتونیم دوباره ببینیم که یه کندل قرمز رنگ و شاید مثلا کندل اینگولف باشه، شاید دوجی باشه، شاید حالا یه کندلی رو به پایینی ما انتظار داشته باشیم. پس لازمه حرکت ما رو به بالا شکست این منطقه است. اگه نه، اینجا حالا یا رنج بزنه نزدیکتر بشه به ابر، یا خطوط هم بیان بهش برسن. اگه حالا بخواد رنج بزنه، در غیر اون صورت رو به بالا حرکتش رو داشته باشه. بریم روزانه رو بخوام یه نگاه بندازیم. روزانه اینجا خب خورد به این کف، حمایت شد از طرف خط 93 رو به بالا حرکت کرد. الان خوردیم به 63 و این منطقه‌ای که در نظر داشتیم و اینجا نگهش داشته. بازم میگم کلیات سعودیه واسه طلا توی روزانه، ولی کوتاه مدتش نزولیه. این یه ضد و نقیضه. پس ما باید بیشتر فاندامنتال متکشیم تا تکنیکال. حالا این چیزی که داده ای که حالا داره چارت بهمون میده میتونه به چه صورتی باشه. اینجا خب ما قاعدتا نوسان داریم، چون توی ابریم، تازه از اب خارج شدیم. خود خطوط هم خیلی درگیری دارن با هم، کلی لول داریم. جان نداره حالا، نه به بالا رفتن نه به پایین رفتنش. توی ایچموکو ما باید فضای باز داشته باشیم تا حرکت کنیم، مثلا اینجاها. یعنی اینجاها فضای باز بوده، حرکت داشته. اینجا خب فضا بسته است، یه لول اینجاشه، یه لول اینجاشه، یه لول اینجاست، یه لول اینجاست. خب فضای بازی نداره اونجوری که بخوایم بگیم که آره میتونه یه حرکت گنده یا داشته باشه. پس میتونیم اینجوری بگیم اگه اینجا دوباره از این لول یا از این لول حمایت شد، مثلا تونست بره بالا، نه که لول حمایتش کنه، کلا اخبار و حالا بازار حمایت کرد کندلو که مثلا رو به بالا حرکتش بده، میتونیم لول های بالاتر رو روی طلا ببینیم. اگه نه، دوباره مثلا میتونه یه بار دیگه بیاد اینجا تست کنه و شاید این تسته موجب شکستش بشه. پس باید 4 تا نگاه کرد، انتظار کشید واسش که اون چیزی که ما میخوایم واسمون شک بده. چیز داده آنچنانی نیست که مثلا من بتونم بگم آره همچین اتفاقی داره میفته. بعد منتظر مون. اگه بالا اینجا رفت میتونیم صعودش رو ببینیم، اگه نه ریجکت شد میتونیم رنجش رو یا نزولش رو ببینیم نسبت به شرایط. بریم 4 ساعته. ADX کندل بارهای مساوی داره میزنه. من اگه تو ADX قبلی صحبت نکردم مثلا روزانه یا هفتگی، چون دید خاصی بهم نمیداد، واسه همین چیزی هم بهتون نگفتم. من اینجا بهتون گفتم میتونه تا این لول بیاد، حالا حرکت کنه، بخوره و ریجکت شه که دقیقاً به همون صد رسید. چقدر دقیق عمل میکنه. ببینید شادو زد و همونجا استاپ شد. حالا چی داره بهمون میگه؟ حالا باز طبق تحلیل بالاتر داره بهمون میگه که اگه بیاد این لول ها بشکنه، فلت سنوکو، فلت اسپن بی و 63، حالا 93 هم هست، بیاد بشکنه، میتونه رو به بالا حرکت داشته باشه. مثلا اینجا خودش هم چند پی پی میشه تا اینجا، ولی قاعدتا بیشتر قرار بره. میتونه مثلا تا اینجا یه لولمون باشه، اینجا هم باز میتونه یه لولمون باشه. الان چیزی که هست اینه که خورده به اینجا، داره فعلا ریجکت میشه ازش تا خطوط بیان کراس کنن که نزولی بشه. یکم مثلا ممکنه طول بکشه، مثلا اینجا که کراس بوده. ولی اگه میخوایم روندیا ببینیم، باید کراس و حالا روند نزدیک به هم انجام بشن. یعنی اگه این نزولش خواست شروع کنه، باید این کراس هم سریع اتفاق بیفته. یکم فاصله هم افتاده، یه گپی هم اینجا افتاده. اینجا فعلا همه چیز به سمت پایینه. حتی ابر هم حالا هنوز چیز نکرده، ولی خب دهانش کوچیک‌تر شده. اینجا خیلی کلفته، میتونه از همین جاها رد شه، میتونه بیاد باز اینجا رنج بزنه، از اینجا رد شه،
میتونم نه برگرده اینجا رو رد کنه بعد از اینجاها رد شه که مثلا قدرتش گرفته نشه، چون همین الانش خیلی اینجا کلوف شده و میتونه قدرت زیادی ازش بگیره. 2 ساعته رو بخوام نگاه کنم که ببینیم چجوریه. 2 ساعته واسه ما داره دید اینو میده که ما میتونیم توی 4 ساعت هم بشکنیم لولو، به شرط اینکه اینجا تا اینجا ما یه حالا سویچ ابرمونه یه اصلاحی رو داشته باشیم و بعدن رو به بالا بخوایم حرکتمون رو انجام بدیم. پس الان کلیاتش اینه که ببینید 6393 نزولیه. ما اگه بخوایم روند سودی پرقدرت رو شروع کنیم، مثلا نگاه کنید اینجا سودی بود 6393 با نزول قوی که بود 693 هم نزولی شدن. یا مثلا اینجا ببینید اینجا مثلا نزولی بود، اینجا یک کراسی انجام دادم باز نزولی شد، ولی روند که از اینجا دیگه داشت شروع میشد، روند که دیگه از اینجا شروع شد، ببین درست از اینجا شروع شده پا شده رفته بالا، ولی خب ما ابرو بشکنه یه پول بک بزنه بعد بره. از اینجا که شروع شد 693 هم حرکت سویچ داشت. پس ببینید مثلا یکم بعد از تازه سویچ ابرم بوده، اینو مثلا دقت بکنید. پس حالا میتونه چه اتفاقی بیفته؟ اینجا مثلا میتونه اینجا مثلا اینا بیان اینجاها یه همچین نقاطی، حالا من اینجوری دایره میشه یه همچین نقاطی، نه حالا خیلی بیشتر، یه همچین جایی بخوان سویچشون رو انجام بدن کندل هم مثلا تا این پایین ماینا یا تا پایین اینجا یه حرکتی رو بزنه بعداً رو به بالا حرکت کنه. فعلا داده ای که داره بهم میده اینه که کندل بارها مساویه، یکم میخواد وارد منطقه اش باشه، جونش شاید یه کوچولو گرفته شه به خاطر 4 ساعته. اگه رو به بالا بشکنه خب ما لانگش رو داریم قاعدتا. رو به پایین فعلا من دیدی رو ندارم چون خیلی لول زیرش داریم، یعنی من توی 2 ساعته لول زیادی رو واسش میبینم. این یه دونه این 2 تا 3 تا خیلی لول هست، مگر اصلاح باشه که بریم تا این پایین تر ببینیم اصلاحش چجوری میشه گرفت. قبلش فقط من برگردم 4 ساعته، من میخوام تحلیل زمانیارم واسهتون از این به بعد حالا یه نیم نگاهی در حد خودمون داشته باشیم بهش. اینجا کندل بار رو داره بهمون نشون میده یه 62 تا من در نظر بگیرم، اینجا یه 52 تا، پس اینجا میشه منطقه اینجا 52 تا ماست، حالا یکی جلوترش اینجا میشه 52 تا ما که ولی ما باید 51 چه در نظر بگیریم قاعدتا، چون یک کندل قاعدتا باید کمتر باشه. پس اگه اینجا مثلا نزولی بشه اینجا میتونه حرکتمون رو سودی کنه، اگه سودی باشه اینجا برسه میتونه نزولی بشه، میتونه رنجم بشه، میتونه حالا در حد یک کندل باشه، میتونه چندین اتفاق همزمان شکل بده. این یه چه کلی بود که حالا دارم بهتون میگم که میتونه اینجا یه همچین اتفاق بیفته. قبلش مثلا اتفاقش رو انجام داده، مثلا اینجا 33 تا نگاه کنید یه روند سودی پرقدرت بوده، اینجا یک کندل دوجی شده. یا مثلا قبلش 26 تا اینجا مثلا نزول بوده اینجا صعود شده. من برم مثلا 2 ساعته ببینم سویچ ابره، از سویچ ابری که اتفاق افتاده 17 تا برم جلو که میشه اینجا مثلا یه دونه دیگه مثلا باید کم کرد دیگه، اینجا دیگه حالا جای ما میتونه باشه، یه دونه دیگه هم 26 داره من برم جلو، یه 26 تا میتونه اینجا واسه ما باشه. پس اگه اینجا سودی شد مثلا اینجا سودی شد شکست رفت بالا بخوره اینجا ممکنه مثلا یه پول بک اینجا باشه دوباره از اینجا مثلا چیز ببین تحلیل زمانی رو کاملش کنید با اعداد با لول ها، اینا رو همه رو دقت کنید، یک بعدی نگاه نکنید چارتو، مخصوصا اگه یه چیموکورا حال دارید کار میکنید یک بعدی نگاه نکنید. من لول شورتی فعلا نمیبینم واسه یه 2 ساعته، یه ساعته بخوام برم یه نگاهی بندازم این لولمو من دیگه حالا میبرمش اینجا چون نمیخوام پاکش کنم اینو نمیبرمش اینجا، ولی شما در نظر داشته باشید که این لول بعد از اینجاست، یعنی بعد از شکست این سبز رنگ رو به بالا حرکت میکنیم، شما اینو در نظر بگیرید دیگه آبیات در نظر نگیرید. واسه شورت هم همون قبلیاست، یعنی تحلیل طلا رو اگه میخواید ببینید برید دیروزش رو نگاه کنید. فعلا لول آنچنانی ندارم واسش چون تغییر آنچنانی هم نکرده واسه من، یه بار اومد یه تستی کرد رو به پایین ریجکت شد، از کیجن حمایت شد دوباره رفت بالا دوباره ریجکت شده، این بار انگار نمیخواد حمایت شه، برم یه تایم پایین تر ابر باریک تره، دونه دونه باید این اتفاق بیفته بشکنه میتونه تا اینجا بیاد. چرا تا اینجا میتونه بیاد؟ چون لولمون هم اینجاست، من اینو بکشم میتونه تا اینجا مثلا بیاد واسه ما یه حرکت داشته باشه، بعد از اینجا میتونیم اقدام به شورت کنیم. قبل شورتی ها نداریم، کراس هم تازه دارن انجام میدن. هیکنشی هم بخوام یه نگاهی بندازم، هیکنشی هم آره اوکی همه چی فعلا اوکیه، ولی من این حد فاصله فعلا نمیگیرم که بخوام مثلا بگم
شورتش قطعا اقدام میکنم، مگر اینکه حالا بخوام توی 5 دقیقه پوزیشنم رو باز کنم که همین الان گذشته دیگه، پس دیگه فایده واسه من نداره. اینجا می بود که دیگه رفته ازش. پس واسه لانگ بعد از این خط سبز رنگ ما و واسه شورت بعد از کف ماهیانه ما میتونه خوب باشه. من فعلا 2 ساعت 4 ساعته رو نزولم اگه داد ترجیحاً نمیگیرم بسته به شرایط. من خب این واسه بلند مدته، 1 ساعته تا حالا نیم ساعت 15 دقیقه 5 دقیقه که گذشته اگه به هم شورت داد با ریسک کم باز میکنم اگه بخوام پوزیشن داشته باشم، چون تو حالا بلند مدت انگار روند طلا سودیه، پس در روند من میخوام تریدم رو انجام بدم یکم کارم رو ریسکی تر میکنه. این بود تحلیل طلای امروز. من برم دی ایکس وای هم بهتون اینو نشونی بدم ببینیم چه تغییراتی داشته دی ایکس وای. من خاموش کنم. ببینید رنج اینجوری ما اینجاها داریم بازی میکنیم و رنجه. حالا بعد از شکست اینجا میتونه خوب باشه واسه ما. بعد از شکست اینجا میتونه تا کف این کانال ماهیانه ما بیاد. فعلا واسه هفتگی چی دارم توش میبینم؟ قاعدتا چی نمیبینم اینجا لول زیادی، یا قبلا لول رو واسهتون کشیدم، مثل اینکه داریم ریجکت میشیم. نه خطوط رفتن نه ابر رفتن، هیچی همراهی نکرده، کلا تناقض زیادیه، پس قاعدتا روند برمیگرده. ولی این برگشته از اینجا نیست که مثلا بگم یه دفعه برمیگرده، اصلاح تا اینجا شب بخوره بیاد تست بکنه، بخواد برگرده و اینجا رو بشینه برگرده. این هفتگیش روزانش تازه که راسو انجام دادن، قبل از چیز بوده روند سودی گذشته. این میتونه بد باشه واسه ما تا حدی، چون خیلی از روند سودی گذشته، ولی خب کراس تنکان کی جنسن همزمان بوده تقریبا با روند خورده اینجا ریجکت شده، یکم فاصله تا 63 زیاد شده، میتونه بیاد تستش کنه. با ابرم زیاد شده، به سویچ ابرم رسیدیم، این خودش میتونه یه اصلاح باشه. من دوست دارم اگه حالا امکانش باشه بیشتر پایین بزنه، نه میتونه از همینجا برگرده رو به بالا حرکتشو داشته باشه. 4 ساعته هم بریم یه نگاه سریع بندازیم. من ضعف رو دارم میبینم اینجا این حرکت داره خرابش میکنه. کراس نزولی انجام شده، میتونن از ابر رد شن. 2 ساعته از ابر رد شده، کراس نزولی بین این گپ افتاده، پس احتمال ریزشش هست. میتونه بیاد اینجاها یکم ریزشی یه حرکت رو به بالا رو به پایین انجام بده. بعدش 1 ساعته لول ما اینجا بود که خیلی نوسان زیاد بود، به لول پیوت پوینت 1 ما رسید. من برم پیوت پوینت ها آپدیت کنم واسهتون. خود ایچیموکو لول زیاد بهمون میده. من دوست دارم از پیوت پوینت استفاده کنم. من دوست دارم ترجیحاً تو هر تحلیلم بگم که یه موقع حالا گمراهی پیش نیاد چرا من دارم از پیوت پوینت استفاده میکنم. چقدر حالا جالب شد اینجا یکمونه. ببینیم پیوت پوینت یکمون و منطقه خریدی که میخواستم بهتون بدم هم لول شدن. پس سریع من اینا رو خاموش کنم که وقتتون رو خیلی نگیرم. واسه لانگ توی 15 دقیقه بعد از اینجا حالا میتونه خوب باشه. شورت هم بعد از اینجا میتونه خوب باشه. کلیاتش انگار نزولیه. چیزی که دارم میبینم نسبت به شرایط و اخبار باید بیشتر بهش دقت کرد. اگه شورت دار میشه تا این لول اقدام به حالا گرفتن کرد. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگه از تحلیل خوشتون میتونید لایک کنید، نظر انتقاد چیز دارید میتونید تو کامنت ها بنویسید. اگه حالا نظر دیگه درباره من تحلیل هر چیز دیگه هم دارید میتونید تو کامنت ها واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردنتون میتونید از کانال یه حمایت خیلی بزرگی بکنید. اگه کلا هم تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.